دوستان از این کتاب شریف عیون اخبار الرضا نوشته مرحوم شیخ صدوق رحمه الله جلد اول، در اینجا در صفحه 310 این روایت مبارکه را ملاحظه بفرمایید. بله، راوی میگوید من خدمت امام رضا علیه السلام عرض کردم که عبید ابن زراره میگوید که خدمت امام صادق علیه السلام مشرف شدم در اون سالی که ابراهیم ابن عبدالله ابن الحسن المثنی، حسن مثنی فرزند امام حسن مجتبی علیه السلام، عبدالله نوای امام حسن مجتبی علیه السلام، ابراهیم هم که بله نبی شدی. این ادعای امامت کرده بود و امام زیدیه بود و این یک انقلابی کرد بر علیه بنی امیه و این کشته شد. در اون سالی که اون خروج کرده بود من خدمت امام صادق علیه السلام رسیدم و به ایشان عرض کردم جعلت فداک ان هذا قد الف الكلام و صار الناس الیه. خدمت ایشان عرض کردم که این مردک، این پسر عموی شما ابراهیم ابن عبدالله برادر نفس زکیه محمد ابن الحسن، نفس زکیه هم که میگیم به اون عمریا به اون نفس زکیه میگن، نه اینکه نزد ما نفس زکیه باشه. یک آدم ملعونی بود، نوای امام حسن علیه السلام، نوای امام حسین علیه السلام، اما ملعون. اینا آمدن خانه امام صادق علیه السلام را آتش زدن که تو انقلابی نیستی. امام صادق علیه السلام را زندان کردن، توهین کردن، اهانت کردن، داستانش زیاده. بعد اینها خودشان تار و مار شدن. امام صادق علیه السلام هرچی معنی کردن که این کار را نکنید شما تار و مار میشوید، گوش نکردن، تار و مار هم شدن. خب عرض کردم خدمت امام صادق علیه السلام این مردک یعنی ابراهیم ابن عبدالله ابن الحسن قد الف الکلام، ماشاءالله چی سخنرانیای میکنه، خوب اینا آمدن بافتن پشت سر هم یک چند تا آیه روایت و میگه ما اهل بیت هستیم و ما فلان هستیم و ما باید حاکم باشیم، این بنی امیه اینا باطل بودن، الان بنی عباس آمده اینا ظالم هستن، ای مردم ای کجا هستید شما؟ عدالت برپا بکنیم، کجا هستید ای مردم شما؟ ظلم را خاتمه بکنیم، نمیبینید که در دنیا ظلمه؟ یلا بلند بشید، کجاست غیرت شما؟ رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم جهاد را واجب کرده، شما بیایید با ما بیعت بکنید زیر پرچم ما بله، ما هر کسی که علم داشت و هر کسی که بله نسبش درست بود و هر کسی که شرف داشت، تقوا داشت، او امام است و رهبر است و بیایید با ما بیعت بکنید. و مردم دسته بیاین بیعت میکنن. این یارو آمده چیکار کرده؟ یارو آمده الف الکلام، خوب سخنرانی میکنه، خوب سخنرانی کلمات رو با هم خوب بافته و صار الناس الیه، و بین مردم خوب با محبوبیت پیدا کرده. فما الذی تأمر به، بین مردم هم خوب با همگی مرید او شدن، لشکر جمع کردن میخواد انقلاب بکنه. شما امر شما چیست؟ ما چیکار بکنیم؟ ما که میدانیم حجت خدا شما هستید، شما چی میفرمایید؟ فرمود امام صادق علیه السلام اتقوا الله واسکنوا ما سکنت السماء والارض. امام صادق علیه السلام به او فرمود که از خدا بترس. این حرفا خلاف تقوای الهی است. ساکت باش، ساکن باش، تکان نخور، به این حرفا از جایت تکان نخور. مادامی که آسمان و زمین ساکن هست تو چی باش؟ تو تکان نخور. قال وكان عبد الله ابن بكير يقول والله لئن كان عبيد ابن زراره صادق فما من خروج وما من قائم. بعد یکی دیگر از روات بود، یکی دیگر از شیعیان بود، او این حدیث را شنیده بود و او میگفت این کلام امام صادق علیه السلام که فرموده دیگر شما تا زمانی که آسمان و زمین آرام است شما از جای تکان نخور. او میگفت پس اصلا دیگر هیچ خروج واقع نخواهد شد و اصلا دیگر در اهل بیت علیهم السلام قائمی هم نیست که بیاد قیام بکند در کار، چون شرط اینه تا زمانی که آسمان و زمین آرامه. خب آسمان و زمین مگر چه قرار به هم بخوره؟ اون که قیامته. آسمان و زمین با هم تصادم بکنه اون که قیامته. پس استنباط او این بود. امام این حدیث را نقل کرد این فرد به امام رضا علیه السلام. امام رضا علیه السلام فرمودن ان الحدیث علی ما رواه عبید وليس على ما تأوله عبدالله ابن بكير. امام رضا علیه السلام فرمودن حدیث درسته. امام صادق علیه السلام فرمودن به عبید ابن زراره که تا زمانی که آسمان و زمین آرام است تو از جای تکان نخور، قیام میامی نکن. این فرمانش درسته، اما اون تعویل که عبدالله ابن بکیر کرده اون درست نیست که گفته دیگر اصلا دیگر بله قیامی در کار نیست و خروجی در کار نیست. خب انما عنا ابو عبدالله علیه السلام بقوله ما سکنت السماء من النداء باسم صاحبكم و ما سکنت الارض من الخسف بالجيش. این که امام صادق علیه السلام فرموده تا زمانی که آسمان
آرامه و زمین آرامه. منظور امام صادق علیه السلام این است که تا زمانی که از آسمان شما صیحه را نشنیدید، یعنی تا زمانی که علائم ظهور امام زمان علیه السلام، علائمی که اونایی که ملحق به ظهور حضرت است اونها واقع نشده، از آسمان اسم حضرت را نشنیدید. و اون زمانی که جیش سفیانی ظهور بکند و ضعیف اون بعدم صبر کنید جیش سفیانی چی بشود؟ زمین او را در نزدیک مکه ببلعد. اون زمان تا اون زمان شما از خانه‌تان تکان نخورید. و این روایات زیاده دوستان عزیز. خلاصه کلام، بیشتر از این روایت اگر می‌خواهید به سخنرانی‌های قبلی بنده رجوع بکنید. و اون هدف چی از این بیان دوستان عزیز؟ که ما در مقابل سه پدیده قرار گرفتیم: انقلاب اسلامی، حکومت اسلامی، ولایت فقیه. انقلاب اسلامی این حکمش این بود که اینا حق نداشت شرعاً که قیامی بکنن. ائمه طاهرین علیهم السلام از اون منع کرده بود. بله، علما وظیفه‌شان چی بود؟ امر بالمعروف بود که از پادشاه ایران، حاکم ایران میخواست که تجاهر به فسق را کنار بگذارد و تظاهر به دین و خدمت دین را صادقانه، اون چیزی که وظیفه‌اش است طبق قانون اساسی، انجام بدهد. و این کار را اگر میکردن علما، به جای این که انقلاب میکردن، بله، پادشاه هم حتما این حرف را قبول میکرد و این فجایعی که امروز پیش آمده پیش نمی آمد. خیلی خوب دوستان عزیز،